سال قبل این حوضها در حال تعمیر قرار داشتند. حوضهایی بودند که با تفاوت‌های جهانی جوابگو نبودند. شهر دوشنبه یکمی حوض 5 متر است که با استانداردهای بین‌المللی جوابگو میباشد. шиноварӣ ба ҷаҳидан ба обро ташкил мекунем. مربی ندارد، تنها مربیش مربی نیست. تمام تابستان یک فصل است که عادتاً به شناوری آدمان زیاد رو میورند. که شناوری همین طرز است، هم آهنگی دست، پا، نفس و بدن. اینجا صحن حوله مکتب ورزشی مخصوصی نمودهای آبی می باشد و چنانکه که می‌بینیم این مکتب 3 حوض شناوری دارد. حوض اول برای مشق و تمرین کودکان و نورسان، حوض دوم برای جوانان و حوض سوم برای جهیش. و چنانکه که می‌دونیم سال قبل این حوضها در حال تعمیر قرار داشتند. در اینجا مشق و تمرین نمی‌رفت. بعداً چنانکه که مشاهده می‌کنیم در اینجا مسابقه ها برپا می‌شوند. همه روزه جوانان و نورسان تمرین می‌کنند. و فصل تابستان یک فصل است که عادتاً به شناوری آدمان زیاد رو می‌آورند و مسابقه ها برگزار می‌شود. با نظرداشت همین چیز ما هم خواستیم که موضوع نمایش امروزه خویش رو به همین چیز ببخشیم. استاد ورزش جمهوری تاجیکستان عاید به شناوری رمزیار خورکشف علاقه چند ماه است که در حوضهای مکتب مخصوصی ورزشی نمودهای آبی شهر دوشنبه تمرین می‌کند. بنا به گفته او پیش از برگزار شدن مسابقه بین‌المللی عاید به شناوری در شهر خوجند با جمع ورزشکاران در همین جا آمادگی می‌گرفتند. از همه مسابقه خاطرمان همین در شهر خوجند همین سال برگذشت که ما در اینجا سزاوار جای گشتیم. اولین مسابقه بین‌المللی بود و اولین جایی که جای در بین دیگر دولت‌ها سزاوار جای شدیم. همین مسابقه برای ما خاطرمان ماند. در مجموع حالا که فصل تابستان است مسابقه ها زیاد برپا می‌شوند. در برابر برپا شدن مسابقه‌های داخلی چند پیش در شهر خوجند مسابقه بین‌المللی عاید به شناوری برگزار شد. در مسابقه نسبت به سال‌های گذشته اشتراک ورزشکاران تاجیک خیلی هم نظررس بود. در اونجا 7 دولت اشتراک کرد: قزاقستان، قرغیزستان، فدراسیای روسیه، بلاروسیا، ترکمنستان، ازبکستان اینا اشتراک کردند و میزبان خودی جمهوری تاجیکستان اشتراک کردند. برآمدی ورزشکاران ما سال به سال چون که ما مشاهده کردیم، تحلیل کردیم، سال به سال خوب شده ایستاده است. از سبب من این شرایطی که به ما تاثیر کرده ایستادند ورزشکاران ما زینه به زینه بالا برفته ایستادند و نظر به سال پیشین یک زینه دیگه پیش رفتند ورزشکاران تاجیک ما. در شمار عمومی ورزشکاران ما در رشته شناوری توانستند که مقام سوم را به دست آورند که به گفته مربیان عین زمان این دستاورد خوب است. در اونجا از نمود استافeta بود دولت روسیه جای اول گرفت، ازبکستان جای دوم گرفت و تاجیکستان با دسته پرقوت خود اشتراک کرده جای سوم رو اشغال کردند و در وی انفرادی که مسافه انفرادی که ورزشکاران اشتراک کردند دختران جای دوم گرفتند، جای سوم و پسران ما اشتراکچی بازی المپی ایشانوف المپی که در مسافه 50 متر طرز آزاد هم نتیجه خود رو بهتر کرد و هم جای سوم رو اشغال نمود. این حوضهای شناوری ماه مارس همین سال به استفاده داده شد. مدتی بیشتر از 2 سال بود که در اینجا کارهای تعمیری جریان داشت. حوض اساسی 50 متر مسافت دارد که در شهر دوشنبه با چنین درازی این حوض یگانه دانسته می شود. حوض شناوری 50 متر، حوض شناوری کودکانه و حوض شناوری جهیدن با آب را از تعمیر برآوردند. همچنین نشستگاه با 858 جای نشست و در زیربنای نشستگاه اتاق‌های کاری را برای ورزشکاران ما مهیا کردند. خوب 2 بنای رسانی دیگر برای شستشوی و جاهای لباس‌کنی را برای مردان و زنان علاهیده سپاریدند. امروز در این مکتب چند نفر مربی با ورزشکاران تمرین می‌کند. مربی علی احمد عمرov در برابر مشق با شاگردان خود نیز در مسابقه‌های بین‌المللی اشتراک می‌کند. ماه مارس همین سال با شاگردانش فرهاد آریپوف، یعقوب جان عمرov، شهرت گدایف و دیگران در مسابقه بین‌المللی عاید به شناوری که در جمهوری قزاقستان برگزار شد اشتراک نموده با 14 مدال
برگشتند. یعنی غیر از اون که من مشق تمرین می‌کردم باز خودم هم تا حال مشق و تمرین کردم و در مسابقه‌های بین المللی بین کلانسولان برآمد کرده استادیم. یعنی که همین ماه مای 12 13 ماه مای در جمهوری قزاقستان یعنی شهر استانا مسابقه دومی چمپیونات قزاقستان بین استادان شده گذشت که در آن من برآمد کردم با 3 شاگردم یعنی که 14 مدال طلا و 5 نقره به دست آوردیم. یک استافت جای یکم گرفتیم، یک استافت دیگر جای دوم گرفتیم که همگی خیلی 14 مدال طلا و 5 نقره را یعنی که سزاوار گشتیم. دسته منتخب جمهوری تاجیکستان در همین حوض شنواری مشق تمرین میکند و در مسابقه‌هایی که در پیش هستند یعنی در بازی‌های آسیا چمپیونات‌های جهان در همین حوض شنواری یعنی که با استانداردهای جهانی جوابگو است این حوض. از این لحاظ در همین حوض ما مشق تمرین خود رو تشکیل دادیم. حوض‌های بودند که با طلبات‌های جهانی جوابگو نبودند، با استانداردهای عالی‌ترین جوابگو نبودند. از این لحاظ ما در بگوییم که در دیگر دولت‌ها و دیگر شهرها می‌رفته تمرین می‌کردیم و چون که دیده استفاده حوض شنواری ما که با کار شروع کرد تمامی دیگر دسته منتخب ورزشگران اومده، نه تنها ورزشگران شنواری دیگر نمودهای ورزش اومده در اینجا تمرین می‌کنند. سامان دولتوف 5 سال است که مشق شناوری می‌کند. عادتاً در مسابقه‌های داخلی اشتراک کرده است. اکنون که شرایط بهتر شده است امید دارد که نتیجه ورزشکاران ما در مسابقه‌های بین‌المللی خوبتر می‌شود. مشق‌های ما خیلی جدی رفته است. ما با مسابقه‌های سطح بین‌المللی خیلی خوب تیاری داشتیم و با همراهی استاد خود خیلی مشق‌های جدی کرده استادیم و ما خیلی خوشحالیم که چنین حوض شناوری رو با ما مهیا کردن، چون که این حوض شناوری که در مسافت 50 متر درازی دارد این نمود حوض در شهر ما نیست. در تاجیکستان ما در شهر خوجند 50 متر است و در شهر کلوب نیز هست. شهر دوشنبه یکمی حوض 50 متر است که با استانداردهای بین‌المللی جوابگو میباشد. حوض‌ها طرزی ساخته شده‌اند که در اینجا نه تنها فصل‌های تابستان بلکه در فصل سرما نیز تمرین کردن امکان دارد. حوض شنواری با خط گرمیدهی مرکزی برقی گرمیدهی شهر دوشنبه پیوست شده است که از این به پس در موسم زمستانه ورزشگران ما میتوانند مشق و تمرین‌های خود را دوام دهند. همچنین یک چیز اساسی که برای حوض شنواری مؤسسه ضرور بود این بنای تکنیکی ما بود. بنای تکنیکی ما با دستگاه‌های زمانوی از به مثال جای آب تازه کنی، جای پالیش آب گرم کنی و نسوس‌های آب پرتو مجهز گردانیده شد. این چنین برای که کار ما دائما فعال باشد دو حوض ذخیروی آب داریم که در اونجا همه وقت این حوضا برای گردشی آب، برای پولویش آب، برای بهداشتی آب ضرورن همه روزه فعال است. یعنی حوضای ما هر روز تازه کرده می شوند و در اینجا ورزشگران ما می توانند که مشق و تمرین‌های خود را دوام بدهند. رمزیار خالکشوف از سال 2013 در مسابقه‌های بین‌المللی اشتراک می‌کنند. هرچند چندان زیاد سفر کردند و مسابقه‌هایی که در بیرون از مرز کشور برپا می‌شوند میسرشان نگردیده است. سال 2013 در دسته منتخبم، سال 2014 یکمین مسابقه بین‌المللی من بازی‌های آسیایی بود که در شهر اینچهان دولت کره برگزار گردیده بود. در آنجا اشتراک کردیم و در یک چند چمپیونات‌های جهان اشتراک کردیم. با در پیش مسابقه‌های انتظار است. حالا در این حوض‌ها از روی 4 نمود شناوری ورزشگران مشق می‌کنند. عمیق‌ترش حوض مابینی که 50 متر مسافت دارد برای 4 نمود پیش بینی شده است. در شناوری 4 نمود است. 4 نمود است با یک نمود آمیخته نمودی طرز آزاد که به زبان روسی کرول میگویند و نمودی پوشنوکی است، سپینه، نمودی براس است با تاجیکی قورباغه میگویند و باترفلای دلفین و آمیخته همین 4 نمود را در یک نمود کرده شنا میکنی. هر 4 نمود را یک مرد که در آب چگونه و دست حرکت کند، چگونه در بیرون حرکت کند، چگونه پا حرکت کند. یعنی که شناوری آن چیزی است که یعنی که
چه میگن هم آهنگی دست پا نفس و بدن اینا را مربی باید داند همینا را یک طرز نمود کردن در کار که همه اینا به دیگر یعنی که هم آهنگ شوند زیبا خوشرو دست زدن پا زدن نفس کشیدن بدن را در روی آب نگاه داشتن همه اینا مربی باید داند خودش درک کند که چگونه هستیم. дар ҳавзи болоӣ ки нисбатан хурдтар аст кӯдакону наврасон машқ мекунанд ё нафароне ки бори аввал барои омӯхтани шиноварӣ меоянд дар ҳамин ҷо машқ менамоянд. Донёр Мирзоев бо волидонаш дар Русия зиндагӣ мекунад. Ин тобистон барои хабаргирии пайвандонаш ба Тоҷикистон омадаанд ва чанд рӯз аст ки барои оббозӣ кардан ба ҳамин ҷо меояд. Ну, погодные условия здесь позволяют плавать. Мне кажется, здесь лучше. Да. Но в Москве тоже хорошо, но все-таки здесь лучше. В плавании можно просто поплавать, расслабиться от нагрузок лишних. Ну, для здоровья, чтобы его улучшать, чтобы ровно ходить. мактаб як ҳавзи дигар ҳам дорад ки барои ҷаҳиш аз баландӣ пешбинӣ шудааст, аммо ин ҳавз фаъолият намекунад. бинобар ин ҳоло ин ҳавз об надорад, зеро аз намуди ҷаҳиш аз баландӣ дар мо мураббиён намерасанд. мураббӣ надорад танҳо мураббиаш мураббӣ нест кӯшиш мекунанд ки мураббиро чӣ кунанд. дар Тоҷикистон як вақтҳо буд ҳози мураббӣ нест як вақт машқ тамрин мекарданд ҳози мураббиёш мумкин нест. хуб алон мо мутахассис надорем хуб як-ду нафарро барои ин тайёр карда истодаем. хуб баъди пайдо шудани мутахассисони арзанда мо ин гурӯҳи шиноварӣ ба ҷаҳидан ба обро ташкил мекунем. албатта бо ҳам мо нақша дорем ки каманда як гурӯҳи тубозӣ ба обро ташкил кунем. агар масалан варзишгарони баёдшон бошанд солҳои пеш мо як команда доштем дар класси А дар мусобиқаи чемпионати СССР баромад мекард гурӯҳи ветерпол гурӯҳи тубозии дар об ва мо албатта нақша дорем ки ҳамин гуна командаро таъсис бидем ва дар мусобиқаҳои бонуфуз низ иштирок кунем. چه خیلی من گفتم شناوری ورزش و هم هنر است پاکسازنده جسم و جان و جگر است یعنی که شناوری این یکمش که وقتی که در آب میداره آدم راست خواب میکند حرکت خون یک خیلی حرکت میکنه بانوک پا بانوک سر به دست یعنی که این یک فایده است. دویم فایده است که همین شش آدم روز از روز یعنی که وسیع میشود وقتی که وسیع شد نفس کشی آزاد می شود نفس کشی که آزاد شد تمام وجود انسان یعنی که با یعنی کسلرود که روسی میگویند هوای اکسیژن یعنی که خارج کرده میشه یعنی که کسلرود یعنی که داخل میشه چون که بسیار اگر با وجود آدم کسلرود زیاد شد همانقدر موشک‌های آدم سر حرکت میشوند و با دوم درجه که یعنی که ستومهره یکی بسیار انا مثال کودکان یعنی که ستومهره آنها راست نیستند کجند وقتی شناوری میبینند وقتی که آنها حرکت میکنند در آب یعنی که ویا همچون ماهی گویا که راست میشوند ستومهره آنها روز از روز در ماه یک ماه دو ماه سه ماه در مابین یک سال میبینی که ستومهره راست شد یعنی که فایده آببازی یعنی که شنا کردن به حد ضرور است غیر از آن که ورزش است با طرفهای طبابتی دارد شناوری. مربیان و استادان این مکتب نیت دارند که خوب فعالیت کرده توانند که شاگردان آنها از این نمودی ورزش در المپیاد نوبتی راحت بگیرند. مقصد اساسی ما این گرفتن راحت به بازی‌های المپی 2020 میباشد که و ما البته امید داریم که با این بازی‌ها یک راحت رو صاحب شویم. این شوطی که زمانوی ساخته شده است به معیارهای بین المللی حوزه شناوری جوگو است. در اینجا میتوان مسابقه‌های جمهوری منطقوی و جهانی رو برپا کنیم. پدر و مادران باید برای فرزندای خود یعنی کوشش غیرت کنند که آنها یعنی که آببازی را شناوری را یاد گیرند. وقتی که کودک آببازی کرده میتواند دل پدر و مادر پر است که یک جا لب دریا میرود یک کول میرود یک آب انبار میرود یک جا میرود که و آببازی کرده تواند
یعنی که پدر و مادر از این خواطر نمیشن. وقتی که فرزند آبازی کردن نمیتواند با جورهای خود میرود یک جا آبازی میکند، نخست یکدیگر را تله میدهند، در آب غرق شدنش ممکن است. آب هم این یک دنیای دیگر است، فهمیدید؟ یک خیلی که ما راه میگردیم در بیرون، در آب هم اگر آبازی کردن تگ آب روی، این یک حلاوتی هست که برای انسان یک دنیای دیگر میگن. با کول ها هستند، یعنی که آنجایی که یکی مربی ها هستند یا که نجات دهنده هستند، یعنی که مشق کنن، یاد گیرن که در آینده اقلا برای خود، یعنی که یک جا رفته آبازی کرده، شنا کرده توانند یک حلاوت برن از زندگی. حالا دسته منتخب به چند مسابقه بین المللی که ماه‌های نزدیک برپا میشوند آمادگی گرفته ایستاده‌اند. сол ба сол ба мусобиқаҳои берунӣ, мусобиқаҳои байналмилалӣ варзигарони шиноварӣ зиёд иштирок карда истоданд ва дар пеш бозиҳои Осиё аст, ки дар он ҷо дастаи бақуввати шиноварие ки яккачин кардагӣ ҳастем, онҳоро сафарбар мекунем ба бозиҳои Осиё ва боварӣ дорем, ки ба натиҷаҳои хуб бармегарданд варзигарон. Қабл аз ин варзигарони мо дар панҷумин бозиҳои Осиё дар маҷмӯъаҳои болопӯшида иштирок карданд ва баъди ин дар шаҳри Абу-Даби, Дубай, дар он ҷо низ чемпионати ҷаҳон байни кормандони ҳифзи ҳуқуқ гузашт, ки дар он ҷо варзигарони мо иштирок карданд. اکنون مربیان به هیچ ممانعت خوب فعالیت دارند. در پیش فصل سرماست که بنا به گفتی راهبریتی مکتب مشکلات آنها محض در فصل زمستان زیاد می شود. به مشکلات نمی شود. همون مثلا مسئله آب گرم، وقتی که ما در موسم زمستان با آب گرم تامین میکنیم، خوب مصرف آب گرم خیلی زیاد است. مصرف آب پرداخت آب گرم و آب خنک هم برای خوب ما مکتب مثلا مؤسسه دولتی دشواری میکشد و البته باور دارم که با کمک حکومت جمهوری تاجیکستان این مشکلات های ما حل شوند. سامان دولتوف و رمزیار خورکشوف میخواهند که بیشتر در مسابقه های بین المللی اشتراک کرده در برابر بالا بردن ملکه ورزشی خود پرچم کشور را در این مسابقه ها بالا بردارند. نیت ها همین است که برای بازی آسیایی تیاری خود در پیش چمپیونات جمهوری تاجیکستان است. در چمپیونات جمهوری تاجیکستان نقض برآمد کرده و با دسته منتخب شامل شویم و در مسابقه آسیایی باید سفربر شویم، بیرق تاجیکستان رو بالا برداریم. با من خیلی پسند است این نمودی ورزش و میخواهم که در مسابقه بین المللی اشتراک کرده پرچم تاجیکستان رو بالا بردارم.